سلام دوستای گلم، به کانال آقای زندگی خوش آمدین. همیشه فکر میکردم که زندگیم یه زندگی عادیه تا اینکه اون روز برامون اتفاق مهم افتاد. مامان و بابام همیشه به نظرم یه زن و شوهر خوشبخت می اومدن، اما اون روز فهمیدم که مامانم داره پشت سر بابام با کسی چت میکنه. چشمام به صفحه گوشیش خیره شده بود و فکر میکردم این مکالمه مامانم میتونه با چه کسی باشه. با کنجکاوی به خودم میگفتم متین، تو باید اینو بفهمی. به خاطر همین تصمیم گرفتم به مادرم نزدیکتر بشم تا درست کلماتو ببینم که شاید متوجه بشم. آروم آروم خودم رو به سمت مامانم کشوندم و از کل ماجرا با خبر شدم. وقتی که چت مادرم تموم شد بهش گفتم که من از همه چیز با خبر شدم. همه چتاتون رو خوندم. مامانم اول حرفی نزد، فقط با تعجب و نگرانی نگام کرد. تو اون لحظه حس کردم ارتباط مادرم از اون چیزی که فکرشو میکنم باید خیلی عمیق‌تر باشه. وقتی که دیدم مامانم هیچ حرفی نمیزنه و فقط با نگرانی نگام میکنه بهش گفتم ببین مامان، اگر میخوای چیزی به بابا نگم باید خودت جریان رو بهم بگی که بدونم چه خبره. اما پیش خودم فکر نمی کردم که مامانم بخواد یه وقت بیشتر از حد به من نزدیک بشه. اون روز مامانم خیلی ترسیده بود. گفت ببین پنتین جان، بهتره که یه وقت دیگه و یه جای دیگه با هم صحبت کنیم تا بتونم راحت تر باهات صحبت کنم. من که خیلی عجله داشتم از جریان با خبر بشم بهش گفتم پاشو بریم همین الان تو اتاق من، جریان رو برام تعریف کن. مامانم قبول کرد و با هم به اتاق من رفتیم. در اتاق و بست. بعدم شروع کرد به توضیح دادن. متین جان، اوضاع خیلی پیچیده از چیزیه که تو فکر میکنی. من و بابات مدتیه که به مشکل برخوردیم که نمیتونیم خودمون حلش کنیم. به همین خاطر تصمیم گرفتم که با این مشاور صحبت کنم و ازش راهنمایی بخوام. من با شنیدن حرفاش یکم آروم شدم، ولی خب هنوز به حرفاش تردید داشتم. بهش گفتم مامان، راستشو بگو، این مشاوره ها برای چیه؟ مامانم نفس عمیقی کشید و گفت برای بهتر کردن رابطه بین من و باباته. من چون نمیخوام که تو رو اذیت کنم به خاطر همین مجبور شدم این کار رو بکنم. ولی خب این تصمیم و راهکارش شاید مدتها طول بکشه. با گذران زمان و حرفای مامانم بیشتر مطمئن شدم که موضوع خیلی عمیق تر از این حرف هاست. من که دیدم مادرم به هیچ وجه نمیخواد واقعیت رو بهم بگه، تصمیم گرفتم که از اون روز بیشتر مادرم رو توی فشار بذارم و هر روز دقیق تر مواظب اخلاق و رفتارش باشم. گهگاهی سوالاتی ازش میپرسیدم که ببینم چی جوابمو میده. اون شب دیگه بیخیالش شدم و از اتاق بیرون اومدم، ولی تا صبح 1000 سوال و جواب توی مغزم رژه میرفت و خواب به چشمم نمی اومد. تا اینکه روز بعد که مامانم تو آشپزخونه بود و مشغول غذا درست کردن بود، جلو رفتم و بهش گفتم مامان، تو تا کی میخوای به این اوضاع ادامه بدی؟ تا کی میخوای پیش مشاوره بری؟ مامانم لبخندی زد و گفت آره پسرم، من مجبورم که از یک کارشناس کمک بگیرم تا اوضاع رو بهتر کنم. باز بهش گفتم مامان، پس چرا انقدر پنهونی؟ مگر مشکل بین هر دوتون نیست؟ چرا بابا با شما هماهنگ نیست؟ چرا بابا نباید با خبر باشه؟ مامانم گفت والا چی بگم، بابات خیلی به مشاور اعتقاد نداره. باز کوتاه نیومدم، ولی چیزی هم نداشتم که بگم. چند روزی گذشت. یه روز که بابام به یه مسافرت کاری رفته بود به مامانم گفتم مامان، من دلم میخواد بیام و این مشاوری که تو ازش کمک میگیری رو ببینم. مامانم چاره ای نداشت و قبول کرد. روز بعد با هم به مطب اون روانشناس رفتیم. وقتی که رسیدم و یکم نشستیم متوجه شدم که اون مشاور زوجهای جوونه که با هم مشکل دارن و خودشون نمیتونن مشکلشون رو حل کنن.
مامانم امیدوار بود که اون روانشناس بتونه کمکش کنه که عشق و محبت رو دوباره به زندگیش برگردونه. به هر حال نوبت ما شد و من و مامانم به اتاق مشاور رفتیم. یکم که صحبت کردیم، مشاور به مامان پیشنهاد داد که برای زودتر و بهتر نتیجه گرفتن پدر و مادرم منم باید با اونا همراه بشم. منم از اون به بعد با مادرم به مشاور برم تا بتونم کمکش کنم تا از این مشکلات بیرون بیاد. من تصمیم گرفتم که از اون روز مادرم رو همراهی کنم و کمکش کنم. من تو اون جلسات متوجه شدم که مادرم خیلی تحت فشار روحیه. اون روز که از جلسه مشاور بیرون اومدم به مامانم گفتم مامان، من میدونم تو خیلی تحت فشاری، ولی من بهت قول میدم که کمکت کنم که زودتر و بهتر بتونی مشکلات تو حل کنی و دوباره زندگی به هممون برگرده. چون با گذشت جلسات من میدیدم که واقعا این مشاورات خیلی به حال روحی مادرم کمک میکنه. من و مامانم از اون روز سعی میکردیم که بیشتر با هم حرف بزنیم و بیشتر همدیگر رو درک کنیم. یکی از روزا وقتی که به خونه برگشتم متوجه شدم که مادرم خیلی ناراحته و با استرس گوشه آشپزخونه نشسته. بهش نزدیک شدم و ازش پرسیدم مامان چی شده؟ یکم نگام کرد و گفت پسرم، وقتشه که دیگه حقیقت رو بدونی. بعدم شروع کرد به صحبت کردن و گفت مشکلات من با پدرت خیلی عمیق‌تر از اون چیزیه که تو فکر میکنی. بعدم ادامه داد که پدرت به خاطر مشکلاتی که در رابطه داره نمیتونه منو راضی نگه داره. بعدم گفت کلا پدرت به خاطر شغلش بیشتر اوقات خونه نیست و این باعث سردی رابطمون شده، تا اینکه این مشکل بزرگ برامون پیش اومد که دیگه من نتونستم باهاش خوشحال و راضی باشم. متین، ما خیلی سعی کردیم که مشکلمون رو حل کنیم، ولی گاهی اوقات حس میکنم که همه تلاشامون بیفایده است. بعد از شنیدن حرفای مامانم فهمیدم که باید بیشتر از قبل به مامانم نزدیک بشم و بهش کمک کنم تا از این حالت روحی بیرون بیاد. از روز بعد وقتی که از مدرسه برمیگشتم سعی میکردم که بیشتر وقتم رو با مادرم بگذرونم. سعی میکردم که خوشحالش کنم. با گذشت زمان مامان و بابام که میدیدن روحیه من خراب شده سعی میکردن که دوباره رابطهشون رو درست کنن. ولی خب این پروسه سختی بود، اما با کمک مشاور و تلاشای هر سه نفرمون دوباره تونستن بیشتر به هم نزدیک بشن. تا اینکه یه شب که بابام تازه به خونه برگشته بود مامانم تصمیم گرفت که صادقانه باهاش حرف بزنه. من و مامانم نشسته بودیم که بابام به خونه اومد. با نگاهی که به مادرم کرد متوجه شد که مادرم حرفای زیادی باهاش داره که بزنه. به اتاقش رفت تا مادرم هم به اتاق بره و با هم حرف بزنن. اون شب تا نزدیکای صبح با هم حرف زدن. منم تو اتاقم نشسته بودم و حرفاشونو میشنیدم. این گفتگوی حساس بین اونا یه نقطه عطف مهمی تو زندگی ما بود. اونا تصمیم گرفته بودن که بیشتر با هم وقت بگذرونن. با گذشت زمان شاهد گذران لحظات شادتری تو زندگیمون بودم. اونا دیگه با هم دعوا نمی‌کردن و سعی می‌کردن که بیشتر هم دیگر رو درک کنن. من فکر می‌کردم زندگیمون دوباره به حالت عادی برگشته، ولی خب اشتباه کرده بودم. یکی از اون روزا مامانم بهم گفت که چقدر به من افتخار میکنه و چقدر از داشتن من خوشحاله. این حرفاش به من حس خوبی میداد و بیشتر از قبل سعی میکردم که بهش نزدیک بشم. ولی چیزی که عذابم میداد این بود که مامانم بیشتر از قبل توی گوشیش بود. گاهی هم که دقت میکردم و متوجه میشد سریع گوشیشو ازم پنهون میکرد. منم این حس شک و پنهونکاری مادرم به سمتی برده بودم که نمیتونستم قبول کنم و نادیدش بگیرم. تا اینکه یه روز که مامانم مشغول چت کردن بود فکر کرد حواسم نیست. وقتی که گوشیشو گذاشت زمین و رفت توی آشپزخونه گوشی رو برداشتم
تا ببینم با چه کسی چت میکنه. اون موقع بود که خونه روی سرم خراب شد. چت‌هاشونو که خوندم دیدم با یه مردی به اسم امین در تماسه. پیام‌های عاشقانه و سکسی رد و بدل کرده بودن. پیام‌هاشون بیشتر از یه چت ساده بود و معلوم شد که با هم رابطه‌های خصوصی و نزدیکتری دارن. حس خیانت و ناراحتی توی ذهنم موج میزد. نمیتونستم چطوری با این موضوع روبرو بشم و برخورد عاقلانه چیه. تصمیم گرفتم که بهش بگم که چی شده و من متوجه همه چی هستم. به خاطر همین بلند شدم و به آشپزخونه رفتم. قلبم تون تون میزد. نمیدونستم چطوری سر صحبت رو باهاش باز کنم. جلو رفتم و گفتم مامان، من باید باهات حرف بزنم. نگام کرد و گفت چی شده پسرم؟ گفتم گوشی تو چک کردم و متوجه شدم با پسری به اسم امین چت میکنی. جریان چیه؟ مامانم مکث کرد و آهی کشید و گفت نمیخواستم توی این موضوع رو بفهمی و درگیرش بشی. بعدم گفت این پسر مدتیه که با هم آشنا شدیم. وقتی که گفت مدتیه که باهاش آشنا شدم نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. مامانم علنا داشت به پسری که دوستش بود صحبت میکرد. اصلا دلم نمیخواست بقیه حرفاشو گوش کنم. بهش گفتم ببین مامان، اگر این رابطه رو قطع نکنی و همینطور ادامه بدی میرم و همه چیزو به بابا میگم. مامانم با التماس گفت متین پسرم، خواهش میکنم این کار رو با زندگی من و بابات نکن. من نمیخوام باباتو از دست بدم. اون شب مامانم قول داد که رابطه‌شو با امین قطع کنه، ولی من نگران بودم و نمیدونستم با این موضوع کنار بیام. ولی خب چاره ای هم نداشتم. اون شب کوتاه اومدم و از آشپزخونه بیرون اومدم. بعدم به اتاقم رفتم. از روز بعد مامانم سعی میکرد خودشو به پدرم نزدیک تر کنه تا اشتباهاتشو جبران کنه. این تلاش ها به ظاهر تاثیر مثبتی تو زندگیمون داشت و تونست یکم اعتمادم رو جلب کنه. ولی خب هنوز یه چیزی توی قلبم سنگینی میکرد. من نمیتونستم بهش اطمینان کنم. مامانم از اون شب ابراز علاقه بیشتری به من میکرد، تا اینکه یه شب در حالی که تلویزیون تماشا میکردیم گفت پسرم، میدونم که از دستم ناراحتی، ولی خب من عاشقتم و نمیخوام اذیت بشی. راستش من میخوام یه چیزی رو بهت بگم. بعدم گفت ببین متین، هم تو جوونی و یه سری نیازها داری، هم من که دیگه میدونی بابات مشکل داره و تحت فشارم. بعدم نگاشو زمین انداخت و چیزی نگفت. وای، من نمیتونستم حرفاشو باور کنم، چون خوب میدونستم این حرفایی که میزنه منظور بزرگی پشتشه. اون میخواست با حرفاش از من آتو بگیره که رابطهشو با امین ادامه بده و منو تحت فشار قرار بده که اگر حرفی زدم و کاری کردم بگه اگر تو حرف امینو به پدرت بزنی منم میرم همه چیزو به پدرت میگم. خیلی عصبانی شده بودم. تصمیم گرفتم که راهی پیدا کنم که این کارشو یه جوری غیر مستقیم به پدرم نشون بدم. به خاطر همین چیزی نگفتم که حساس بشه. فقط گوشیمو برداشتم و زدم روی وایس و تمام حرفاشو ضبط کردم که برای پدرم بذارم. من دیگه نمیتونستم خیانتهای مادرم رو تحمل کنم. پدرم طفلی یک عمر تلاش میکرد که کار کنه تا ما راحت زندگی کنیم. اون وقت شریک زندگیش اینطور بهش نارو میزنه. تو فکر بودم که چطوری اون وایس رو به گوش بابام برسونم. تصمیم گرفتم وقتی که هر 3 نفرمون هستیم اون وایس رو پخش کنم. شب که بابام اومد گوشیمو روی میز گذاشتم. وایس مامانم رو پخش کردم. بابام که اصلا براش قابل قبول نبود چند دقیقه هیچ حرفی نمیزد و شوی زده نگامون میکرد. چند دقیقه که گذشت رو به مادرم کرد و گفت این وایس چیه؟ تو چه غلطی میخواستی بکنی؟ مامانم هنگ کرده بود. فقط با عصبانیت منو نگاه میکرد. مامانم بهش گفت
به خدا میخواستم باهاش شوخی کنم. آخه کدوم مادریه که چنین پیشنهادی به پسرش بده؟ چند روزی که گذشت و حقیقت برا پدرم افشا شد، دعوای شدیدی کردن و بابام تصمیم گرفت که از مادرم جدا بشه. مامانم از خدا خواسته قبول کرد و ساکشو برگاشت و به خونه پدر بزرگم رفت. من و بابامم تو خونه پیش هم موندیم. ما باید زندگی جدیدی رو شروع می کردیم و با این وضعیت کنار می اومدیم. ما سعی می کردیم که این زندگی رو قبول کنیم و زندگی جدیدمون رو با هم شروع کنیم. پدرم سعی می کرد که جای خالی مادرم رو پر کنه. منم سعی می کردم که بیشتر به پدرم اهمیت بدم و درکش کنم. راستش اولش سخت بود، اما به مرور زمان یاد گرفتیم که چطوری با این تغییر کنار بیایم. این تجربه هر بدی داشت، ولی به من کمک کرد که در آینده چطوری به بقیه اطمینان کنم و از رابطه پدر و مادرم درس بگیرم که منم چنین رودستی نخورم. با این سرنوشت پدر و مادرم من خیلی عاقل‌تر و بالغ‌تر شدم. من تصمیم گرفتم سرگذشت تلخ زندگی پدر و مادرم رو به اشتراک بذارم که شاید یک نفر درس بگیره. چون این سالها بعضی مواقع مواردی دیدم که پسرها با خواهرها و یا مادرشون روابط غیر اخلاقی برقرار میکنن و بعدشم تنها حرفشون اینه که دست خودم نبود و نتونستم خودم رو کنترل کنم. میخوام بگم منم یه جوون بودم که مادر جوون و زیبام به هم پیشنهاد رابطه داد. من در این بین دو راهی گیر کرده بودم. دو راه داشتم، یکی این که قبول کنم و با مادرم همراه بشم، دوم این که کاری که کردم رو بکنم. درست زندگی و پدر و مادرم از هم پاچید. دیگه ما هیچ کدوم نتونستیم به یه زندگی عادی برگردیم، ولی خب به نظرم این تصمیم خیلی عاقلانه و شرافتمندانه تر از این بود که من پیشنهاد مادرم رو قبول می کردم، که اگر رابطه برقرار می شد یک گناه بزرگ کرده بودم و بعدشم تا آخر عمر باید به کارهای مادرم مهر تایید می زدم. باید دهنم رو می بستم تا به پدرم حرفی نزنم که کار خودمم لو بره. دوستان عزیز، اگر شما جای من بودید کاری که من کردم رو انسانی تر می دانستین یا اینکه خودتون رو دست سرنوشت می سپاردین؟ به بهونه اینکه جوان بودم و تحریک شدم و هیچ اختیاری از خودم نداشتم پیش می رفتین. خوشحال میشم که نظرات با ارزشتون رو برای من به اشتراک بگذارید. دوستان، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستید و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.